ما واقعا از آقای رجبی بسیار زیاد تشکر کنم به خاطر ویزا که واقعا خودش مفهمین کار ویزا آسان نیست، در هفته ها طول میشه برای ما در یک روز انجام داد چون ما مسافر هستیم دیگه. واقعا ماش تشکریم آقای رجبی، واقعا دستش درد نکنه دیگه. What happened here? این همون پول است که در بلش را ماریم، پولی که اروپا و آسیا را با هم یک جای مونه. دوستا یک مقدار از مثلا یک آو تیر شده از مابین البته مابین خود استانبول است که آو تیر شده، این دیگر رقم راه نداشته ده، یعنی می پول را زوال جور کرده دیگه. کشتی بوده ده، خب پول یعنی پولی که جور کرده و مو یاد بود منده که ای اروپا و آسیا یک جای مونه. البته از این زیاد جور یک دیگه هم جور کرده، خو اینا از زیرزمین هم تیر کرده، از منی هم تیر کرده دیگه. مقصد یاد بود اصلیش امی منده. بعد از رفتیم در بلو ماسک. بلو ماسک یک از این کچترین مسجدای در استانبول است. در استانبول واقعا با این هر دور مینگرین الحمدلله مسجده و هر دور که سمیتو به سر و پای مسجد جور کرده که خیلی خیلی زیاد کسته خوب شسته دیگه. بعد از رفتیم در پلیس که ای است امو فیلم سلطان سلیمان خان را اگر گوش کرده باشن دوستا، این رقم خود اون موضوعی تمام اون خود موضوع شاید باشه، تمام چیز داره، تمام برنامه های خود داره اونجی دیگه. جای خاتونون چی بود، جای بچه چی بود، اون خلاصه ای هم که تیکیت هم جمیله تیکیت چند بوده؟ مقصد در نظر از ما تقریبا زیاد بود، تقریبا 1050 سر نفر. 1050 کس سر نفر، 1050 لیره هر نفر کس از خارجی البته ایر میگیره. بعد از او کس مو زیادتر هم کس دیگه چیزی که نگفتن هم نه، زیادتر کس مو پابلیک ترانسپورت استفاده کردیم، بس اینا رو استفاده کردیم چون پارکینگ در استانبول بسیار زیاد سخت بود. خب شاید دیگه ویدیوهای که دیدین هم قبلا گفته من برایشم که یک دانه کارت خریده بودیم. مو کارت کس در 100 یک دانه کارت 130 لیره خریده بودیم. باز منی زو تو پیسه ریچارج مونی، باز هر نفر یک دانه کارت بلده کلگی مم کافی بوده، بچه رزا مفت بوده. باز هر مثلا ده هر دفعه که تک میکردی پس بال میکردی بسر تک میکردی باز دیگه آدم تو حساب میشد که مو در نظر از مو هر کدامشی 20 لیره زیاد نبوده که خیلی خوب بوده. ما واقعا از او چیش پابلیک ترانسپورت خیلی راضی بودیم. بعد از رفتیم گلتا تاور. گلتا تاور هم دیگه یک از سمبولای است که در منی استانبول است که مردم بلده یک تاور است که منی زو هم تیکیت میشه، ولی حقیقتش مو خودمون نرفتیم چرا که بچه ها زیاد خوش نبود که بوره، باز نشد رفتون نشد، فقط یک یادگاری و گردبر چرخ خوردیم. What happened? Come on, please. Oh, yeah, you dropped it. Ayağın pas kim başım? Gel.
خب روز دوم ادامه رفتیم باقیمانده استانبول ایسوسو شکر بگردیم. باز کم کارهای دفتری هم داشتیم، رفتیم کارهای ویزا اینار داشتیم و چیزا ما مکسب به خیرات حل شدک. باز دیگه یک چیزی که خواستم قشمو شهر بسازم که گرانی از استانبول، البته اینا اشتباه نگیرین کلی جایش نه، امی شهرهای کلانش مثلا استانبول خب بخی زیاد قیمتی، یعنی می امو آیس کریم را که فن خیلی مشهور است اینا از تقریبا از $6-7 شروع میشه که از مو بچه که گرفتک دیگه هر دونش $15 شده، یعنی $15 به نظر از من خیلی پیسه بلده یک آیس کریم دیگه. او هم کسی یک اسکوپ شد یعنی واقعا به نظر از من خیلی گران است دیگه. این حال مو یک دیگه مثال چیر دیم که یک دونه سنسکریمی 100 میل آیس کریم سنسکریم رو مو گرفتیم بخاطر که استانبول خیلی چیز بودک، آفتابی تیز داشتک مثل که دیگه. بس ما بفتیم بچه در نخره از رفتیم از فارمسی گرفتیم €20، یعنی واقعا این قیمت هایی که ما در پیش خود خزرت دادم ای از یونان که در گرانتر بودک، یعنی خیلی ای را که محاسبه کنیم تقریبا قدر کشورهای اروپایی ای جایی کسته واقعا بال رفته و ای هم در ظرف امزی 1.5 سال تا 3 سال را کسته اینا 75% بال رفته، یعنی که یک چیز را اگر تو در 50 لیره میخریدی حالی او را باید که 25 لیره بخری، یعنی 1 لیره هم از 50 یک هم نبخری 25. این قدر گرانی در استانبول شده. همونطور ازمیر هم قیمت بود، خود انقره هم خیلی قیمت بودک دیگه، کاپادوکیا هم کسی خداییشی خیلی قیمتی بودک. و یک چیز دیگه هم که ناد گفتنم نه، این چیزی که قیمتش نوشته نبود دیسک بلش نیلن، باید که اول قیمتش پرسان کن توخین که جانزدو جایی که توریست است در جانزدو 100% است، خوب سید جان آدم میزنه، باید اول قیمتش پرسان کن بعد از یک چیز رو بخورادم یا غذا کوردر میدی باید اول لیست چی بیده که هیچ قیمت ازی چند است و اگه نه خیلی زیاد کسته چیز مونه دیگه. دوستا بالخصوص مسئله خرید که میشنه، خرید را واقعا چی ما خودمون متجربه کردیم از مغازهای ریزه بسیار زیاد کسته گرانتر است. مثلا مغازهای که تا سوک است دیگه A101 است، این از این مغازهایی که آدم میره تا جای را یک ذره قیمتش مناسب تر نسبت به دکانهای ریزه خیلی قیمتش بال بوده. باز یک چیز دیگر استانبول ما اورا در 10 لیره میخریدم، ما در پایین شهرهایی که هم دوم حتی مثلا در 4 لیره هم خریدیم دیگه. تو اینی قدر فرق داره از قیمتی. منطقه زیتون برنو در ترکیه که زیادتر افغان ها همینجی گشت باشته است. اونج که جایه
ما واقعا از آقای رجبی بسیار زیاد تشکر کنم به خاطر ویزا که واقعا خودش مفهمین کار ویزا آسان نیست، در هفته ها طول میشه، برای ما در یک روز انجام داد چون ما مسافر هستیم دیگه. واقعا ماش تشکری ما آقای رجبی، واقعا دستم درد نکنه دیگه از یک شما واقعا قضا بسیار همکاری کردین. خواهش میکنم. من بسیار خوش شدم که امروز فامیل حسنی صاحب معرفی شدم، آشنا شدم و اینا را در اینجا برای یک چند ساعت مهماندار از اینا بودیم. بسیار خوش شدیم. ما به عنوان کنسولگری افغانستان در خدمت کل مردم هستیم و هر کاری که دست ما بیا برای سهولت بخشی کارهای از این مردم هیچ چیز دریغ نمیکنیم، همیشه در خدمت شما هستیم. از اینکه بازم معرفی شدیم با شما و شما را میبینیم در اینجا خوشحال هستیم. ان شاء الله که در سفرهای بعدی ما بازم در خدمت شما هستیم. لطف دارین، تشکر. نه واقعا خیلی کارشون پروفشنال بود. واقعا ما خیلی مملکت‌ها رو کنال گشتیم، واقعا ما اینقدر توقع نداشتم که پروفشنالی انجام شونه و واقعا ما خیلی زیاد تعجب مونم و خیلی هم خوشحال هستم که کار از ما بسیار سریع زد. بازم بسیار زیاد دستشون درد نکنه. ان شاء الله. تشکر. افغانستان یک اداره خدماتی است و همیشه در خدمت تمام مردم افغانستان است. لطف دارین، تشکر. سلامت باشین. بازم خداحافظ. بعد از استانبول که برشتیم همینطور ادامه دادیم سون طرف بورسا و سون طرف چنکله میگه به خیال مور چنکله میگیم. او دور سفر ادامه دادیم. بس یک دنه کمسایت دور خوردیم که کمسایتش هم کوالیتیش دیگه خدا بیامرزه. او کمسایت هایی در یوروپ و استرالیا میگیرن خدا وار نگاه کنه دیگه، خدا وار دیگه اوترا روشننی اینجی بسیار همونطور یک ترد کوالیتی خب مگر پیسه کسته پیسه اروپایی از دم میگیره که ما تقریبا در حساب دلار کسته ما 40 استرالیان دلار پرداخت کردیم که 8.5 لیره میشده، بله یک شاو فقط همون جمندیم. جایش آوش خوب بود تا جای را بد نبود، با چاسب آوازی کردیم ما خوب بود دیگه. از حساب شاور موار کسته نه خیلی خلاص بود خداییشی، دو دونه شاور داشت دیگه خیلی خلاص بود. خب دیگه او گفتم که او کمپای چیز را کسته او دیگه خدا بیامرزه.